سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید خوب باشید. امشب یک شنبه 12 فوریه است و ساعت هم تقریبا 11 شبه. ما تو خیابون ولیعصریم نزدیک به میدون تجریش. اینجا یکی از بهترین جاها توی تهرانه که وقتی داره برف میاد خیلی حس و حال خوبی پیدا میکنه که دوست داشتیم یه ویدیو بگیریم تا شما هم اینجا رو ببینید. دوستای عزیزم، اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید. لایک کردنتون انرژی خیلی خوبی به ما میده و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین و ویدیو رو دوست داشتین کانال رو سابسکرایب کنید تا اینکه این خانواده 60,000 نفری رو هر روز بزرگتر و بزرگتر کنیم. ازتون خیلی ممنونیم.
اسرائیلیه. این محوطه و بنای تاریخی که میبینید باغ فردوس، یکی از جاهای دیدنی تهران که موزه سینما هم داخلشه. قبلا تو تابستون از داخلش ویدیو گرفتیم، ولی حتما در آینده یه ویدیو جدیدی حتما میگیریم از اینجا و توی کانال میذاریم.
دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. امیدواریم که لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. امیدواریم که هر جا که هستید شاد و موفق باشید. مواظب خودتون هم باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.